دوستا و قومای گل سلام. امروز میخوایم شما را 3 هلت تیپس کسته بیدم. اولنا تیپس درباره ازی میگم که چطور شما میتونید نیتریک اکساید خورا اضافه کن منه جان خو و چرا و فایده ازی چیز است. دیو میر میگم که بعد از نان خوردو شما کسته چطور میتونید شوگر لیول خورا رگولیت کن. چرا که بعد از نان خوردو شوگر لیول آدم تر اچانک بال موره دیگه همزو خاطر تو چطور میتونی رگولیت کنی، مطلب اچانک بال نره اچانک کسته تانه. و سیومنه تیپی است که چرا نونور وقت که میخوای شیر بدی و کسته خاوکی شیر نده، مطلب خاو کده یا نونور خاو ده شیر بدی، مطلب برست فیدینگ هم یا مطلب تو از زیره فیدر زو باٹل والا فید کی منی اورم کسته نیلغر خاو کده زو ندی. خب موری طرف اول نه تیپس کسته اول ما باید بگم که نیتریک اکساید چیز است. اونایی که کمیستری خواندن نهم دهم والا اونا بیسیک اوریج نام که یک دانه نیتروژن یک دانه اکسیژن 70% هوا که است نیتروژن داره و 20-21% چی که است اکسیژن داره. دو کلانترین خلاصه یک دانه اتمی اکسیژن که یک دانه اتمی نیتروژن که یک جایی که میشه ور نیتریک اکساید میگم. ما از خاطر زی دیفرنشیت کردم چرا که نایترس اکساید هم است که مطلب دنتیست استعمال نه اور کس لافینگ گیس هم مگه او برای انستیزیا استعمال نه. تو که مور پیش دکتر برای که مطلب گو پروسیجر که میخوای کنه گو پاشا ماشه بلی چیزا ماده چرک مامنی جنگل میدیه دیو میخوای که مطلب گو پروسیجر که بلی دندویت کنه برای که دندویت درد نکنه انستیزیا هم لوکل والا کسته بزرگ کسته لافینگ گیس کسته استعمال نبرش. خب به هر حال او فرق نایترس اکساید قد نایتریک اکساید میخواستم بگم. خود من تکنیکل گواه برو بدر میشه میخوای چرا که برای عام آدم میخوای ساده گواه دی. خب نایتریک اکساید کسته فایدهش چیز است. فایده زیه ترست که او رگار نایتریک اکساید که من جان آدم است گیس دیگه مطلب کلرلیس کیسه مطلب رنگ نداره وزو چیکار نکی چی معلوم نمیشه دیگه ساده زبان او رگار کسته پراخ نه رگار کی مطلب او ویزو دایلیشن میگه اونایی که مطلب تکنیکل ورد شیر خوش شما و چیز فایده داره مطلب تو کی ویزو دایلیشن شدی مطلب رگ تو تر مطلب پراخ شون رگا کسته چرک رگا خود تر امو دایمیترش که مو یا فر مثال کسته هم تو که مطلب پایف کٹا مگه پایف مختلف سایزا که داره رگا دمو مترسترش قز نزدیک دیل کټ کټ از دیل که دور میشه مطلب منی ارگن مزنا ریزه ریزه میشه مطلب من نمیخوایم شما طرف تکنیکلش بگم. خلاصه فول از کټه رگا گرفته تا موی رگ رکست مگه موی رگ دیگه ساده فهمیده میشه کپلریز امور مگه دیگه او خب مطلب مردم موی رگ دیگه معلومش پنشه که استام بریکش کده رنگ قدری موی بریک باشه از او کدام بریکتر دیگه اونار موکست کپلریز میگه مطلب رگا مختلف دایمیتر داره لیکن او پراخ که میشه ویزو دایلیشن که میشه مطلب رگا که پراخ میشه خب بلد سرکولیشن زیاد میشه مطلب بلد فلو زیاد میشه یا مثلا که گردش خون تو زیاد میشه منی یک علاقه. خب فایده زی چیز است تمامی است که صحت دل تو مطلب زیاد منه عمر دل تو زیاد نه کاردیک هلت که ما میگه دیو میتر است که پرفارمنس تو دوران اکسرسایز مثلا اگر تو डबल منی یا فوتبال بازی یا مثلا شدید والا اکسرسایز که منی مطلب پرفارمنس زیاد منه دیگه زبان مور بگی که چیزی تو زیاد نه استیمینی تو زیاد نه. بس دیگه که است فایده شی است که مطلب هیلینگ اگر گوجه زخم شده یا مثلا نگو ناجوری که بود خود خبری که مطلب بلد سرکولیشن یا مطلب گردش خون هم که است اکسیژن مو برای کاربن دی اکساید برو به درمونه هم نیوترینت غذا دستو میرسن هم هورمونار که است د جان آدم میرسن و علاوه از اگر تو دوائی مخور دواییار هم د جان میرسن بذار چقدر سرکولیشن تو گرفتار تیز بود می چیزا که است مور افیشینت مطلب اینا که است د بهتر طریقه د جان تو که است میرسن تو خاطر هیلینگ پروسس تم که است زیاد نه تو برای ازی که مطلب اگر ناجور شده ناجوری تو طرفی جور شدو که است اگر زخم شده طرف جور شدو جلدی مبره دیگه که است بلد پرشر تو تامره خود خبری که بلد پرشر انسان که مطلب بال بود برای یک دورانی مطلب کلان دورانی یا مطلب کلو تاوبال که مشد دل ترم خراب منه چرکی بلی دل کلو دباو مای دل مجبور زیاد کار کنه بس قد دل لگ جای که اتش دیگه اعضاء است اونام چیزم خاص طور پر گرده هم که است خراب میشه بس دماغ تو برین تو خود خبری که خود اکسیژن جور نمیتونه بس بلی زوم که است سر انداز میشه.
دیگه خلاصه می کلان اعضای تو کلان ارگن که ملی جان انسان است که مین اعضا است هناك است تمام شکست اگر بلد پرشر تو بالا بده هناك است تمامش نقصان دیم و یک چیز دیگه که مثلا مردم از شوقش است اونایی که عرضی شده است برای خاص طور پر برای مردا که است اونا در خانه‌داریش که است رم هلپ منه یک تاپیک دیگه مطلب هلت ریلیتد ایشوز است خب ما خیلی مطلب فایده های نایتریک اکساید گفتم اینالی باید طرف مین موضوع موری که نایتریک اکساید تو منی جان خود توش طور اضافه منی است هم قدرتی یک چند عملش ما میگم که فول نیچرلی است فول آسان است یک روپیه شما خرج نمیشه و است که نال مثلا ما دور داره که نفس بکشنه میتونی از بینیخ بکشی میتونی از دانخ بکشی اگر تو فرمسال از بینیخ نفس بکشی دیگه فایده زوی تر است که دمنی بالنا ایسای بینید که اینجا خانه که است اونا را که است نیزل ساینسیس مگه ساینس مطلب خانه مطلب نیزل که است بینی بس پیران نیزل مطلب بالنا ایسی بینی تو پیران نیزل ساینسیس که است ملی زوی سپیشلایزد سیل است مخصوص خلیه ها است که اون نایتریک اکساید پرودوس نه وقتی که تو از بینیخ نفس میکشی وقتی که تو از دان نفس میکشی تو بایپاس نه دیگه مثلا رود بایپاس شما د کوټه شنتین میگه مشرقی بایپاس مغربی بایپاس یعنی د جایزی که کټټ رکابای منی شار بای که ریز سړکا ونچ پساوش نه دیر اونا که از مشرق شی از مغرب کوټه از پالوی شار تیر میشه خاطر رود بایپاس رود میگه دیگه اینجا د جایزی که مطلب اکسیژن تو از دروی بینی خو نفس بکشی و او بورا مثلا سپیشلایز سیل استیمولیت کنه اونا که است نایتریک اکساید پرودوس کنه که بس رگای تو ریلکس منه مطلب واز من دازرگی لفظ شموگا مطلب ویزو دایلیشن شنه دیگه مطلب از درود دانش میشه مثلا کسته او بریستو فایده هایست کسته دونه میرسم دو خاطر تو که وقت که قد بینیخ نفس میشه ای سه چیزا مستنه مثلا ای سه یوگا مستنه دیگه مزو خاطر تو کسته کوشش کنی که عادت کنی که دجازی کس دان نفس بشی از بینیخو کسته نفس بکشی دیوم کسته نالی شما کسته یک خاصی خوب ما مطلب از پلی تابق کم دور مورم لیکن ما موگم او است که مثلا نالی دخیا است توخ یخی که موشه بینیت سوختو میگره اگر تو نفس میکشی از خاطر زی هوا یخ کسته خشکه او کسته بینیت خشک منه مثلا چیزا تیشوش کسته خشک منه همزو خاطر تو کسته بینی خل پیر نیاونای که مده امریکا شته اونا خبر اینچ که یخی است خاص طور تو نور تو بعضی جا سنترال هیتینگ سیستم داره که هوای گرم را منی خانه پوف منه اون کسته بینی تر خوش نه بینی سوختو نه بزمزو خاطری کار بینی یک شیم است که هوا را کسته هیومید نگانه و گرم نگانه بزمزو خاطر تا که مطلب تیشوی سیل تر نگاه کنه بس هوای خمزو خاطر تو باید بینی خور کسته نیل یخی کسته داشی بیلگه هم فرمسال کسته خشک شنه اونم کسته مطلب پارتی هیلت بود مطلب دزین از ما کتم قدش مو کسته شیر کنه اونایی که سنترال هیتینگ سیستم در اونارم گوش مو کسته هیومیدیفایر میزنه منی خانه چر که خالی هوای خشک که پوف منه و خانه خشک کنه چیزی شرکسته بزومزو خاطرم بینی کسته سوخت میگره خب اما طرفی تاپی خبر مطلب ما یک ریزه قسم کنم میجی مطلب ریزی دوستایی که ورزشکار شاید ریزنا فایده مند باشه ریزه که بودی مو مریاباد دبل کدو که مرافتی قدز میک دن دوست داشتی و کلبی کراتی مرافت علمو دبل که موری خود خبری که مطلب تو دبل نیتی که بینی تو سلخار ریزه بزو قز اکسیژن دستو چیزا نمیشه که برسه دیگه مثلا کسته کمبوتینه بس تو مجبور شی قدان نفس بشه بریزو کامپنسیت کنی کمی اکسیژن که از توی بینی خمره بنزو خاطر مو قدان هم کسته تو نفس میکشی دوران دبل بزو میگفت یاری تو قد بینیخ کسته نفس قدان نفس نکش قد بینیخ نفس بکش ما وجهش پرسان کن خود چرا میگفت مو روستای کراته گفتم وقتی که تو قد بینیخو نفس میکشی نفس تو بختم شه فر مثال استمنی تو زیاد میشه و گپ شما متر که گفتم که نایتریک اکساید مطلب تور هیلپ منه مطلب پرفارمنس एक्सरसाइज تور هیلپ منه و گپ نه صحیح بود لیکن او پارشیلی صحیح بود جزوی نال مطلب مو بنیادی ساينس شي بیهایند از وست نال مطلب ما قش ساينس زورم کاسته قدش مو شیر کردم که مطلب ساينس زوی ترسته که نایتریک تو قد بنیخ نفس میکشی کاسته نایتریک اکساید او سپیشلایز سیل نایتریک اکساید پرودوس نال کته ماده ریپیټ نوم لیکن اهم است بزو کسته چکار نه که او ویزو دایلیشن منه یا مطلب رگای تر کسته ریلکس منه که مطلب فلوی خون یا گردش خون را کسته منه اشتیاز منه خو یک طریقه شد یک طریقه دیگه که زو کدام اینترستینگ است او است که مثلا تو همینگ که منی مطلب یہ کر تو همینگ منی پراپر طریقه کی کنی مطلب مگه کرتا 15% مقدار نایتریک اکساید منه جان تو کسته اضافه منه او همینگ چیز است که مثلا نالی مثلا تو چیزا که نمیخوانی
مثلا نالگه گانه است که تو میخانی شیر بعض اوقات است که دو دان بند کده میخانی منال مثلا اگر ما برایش مو کردم شاید برایش مو مزاق شمو بای خندش ما به هر حال تو که دان بند کده زمزمه که مگه فارسی زمزمه منی اونو زمزمه کدو هم که است نایتریک اکساید اضافه نبازه مطلب خوب خوبه اونایی که गाना خوش تر اونا همیشه زمزمه منه برای از گود نیوز است باز او دوستایی که مذهبی است که نوها گوش منه اونا هم که است میتونه زمزمه منه برزنام خوب نیوز است بخشش باشه اینجا که است طرفی لبی لیک شتم پشاک است دولی جان مقدار و بالم شم خب یک طریقه دیگه مستند که است اونایی که مطلب مذهبی اونا میتونه دوار میتونه دمزی استایل بخانه نوهار ناتر मतलब गाना हर चीज़ के मतलब خوش माना कि मज़हबी गाना गोश ना उन्होंने चीज़ार में इतना करना उन्हें कि बस चीज़ अस्ता उन्हें कि मतलब मज़हबी नहीं است बस ना गानर में इतना करना خو मतलब इन्हीं خسار के است قدش مقدم همینگو ब्रीदिंग قدنوز شد بس یک چیز دیگه که مثلا او که است اکسرسایز است وقتی که تو اکسرسایز منی باز یک طریقه دیگه است که مطلب او نایتریک اکساید منی جان تو پرودوس نه او که است زیری زیبینی والا نه ساینسیس بلکه مطلب خود رگ مثلا هر رگ که است از خود مختلف لیر داره مطلب حساب کنو که پوست داره پوست درونیش که است اور اندوتلیل سیلز که است اندوتلیل سیلز هم که است وقتی که تو اکسرسایز که مونی اندوتلیل سیلز که است نایتریک اکساید که پرودوس نه خود رگام که است لیکن او شرطی است که تو مطلب دبل تمونیم زو والا که تو مطلب نفس تو چیزام شما مطلب سخت باڈی بلڈنگ والا که اکسرسایز آمونی مطلب اون زو گفته از نه که منیزو که تو زیاد انرژی خرچ منی نفس که تو نفته نفس چیزام شه اونو قز مطلب شدید والا اکسرسایز ها کسته و نه دزو صورت باز نایترس اکساید تو کسته چیزام شم زو خاطر تو کرد که زیاد اکسرسایز نیست منیت هم کسته زیاد میشه یک وجهش است که نایتریک اکساید که زیر اندوتلیل سیلز پردام شه یا اندرونی پوستی رگ که موشه او کسته اثر از او کسته لانگ ترم یعنی در دور دورانی است همزو خاطر استیمنی انسان کسته زیاد میشه خب دیگه طریقش چیز است دیگه طریقش تر است که تو سوزی مثلا خو سه طریقه بود که نیچرال بود نه که مثلا ما فقط بینیخ نفس بکش زمزمه کو سیمنه که است ما گفتم که مثلا که است تو شدت والا اکسرسایز کنم چارمی طریقش خوراک مثلا که است نایتریت ریچ خوراکار که تو بخوری تو شما گوگل کنید شما گوگل کن سرچ کن نایتریت ریچ خوراک است شما پیدا میتونین لیکن اگر اونایی که مطلب غیر مو اوزل گوگل کا دور نداری مثلا هر چیز کی بلگی ہے مالافای که مطلب بلگی است سوزیا ویجیټیبلز کی بلگی است اونا که است منیزنا که است نایتریت که است زیاد است بزو جان جم که است خود که است ور چنج نه تو مو باور شما نه ما بکتریا کی درون دان دم چیزونه اینی خود چم که است منی نایتریک اکساید که است نایتریت د نایتریک اکساید که است کنورت منه بزمزو خاطر او آدمایی که دان خور قد ماوت واش میشه خود تو قد توت پیست که میشه خود فرق نمونه که قد ماوت واش که میشه خاص طور پر که الکل داره او کسته بکتریا که درون دان تست و نار کسته مکشه و نام کسته بخشش باشه ما پاشار کسته ولی چیزی خپس کنم چر که یگو خطرناک پاشه نباشه که ما درو هلت بینیفیتس شمول میگم تو که یگو دانه سکس هلت بینیفیت دز ما انجکت نکنه که مرد اسپیتال رای کنه خب یعنی چیزای زو که است باز یک طریقه دیگهش که است لاست شی که مطلب او است که مطلب تو میتونی سپلیمنت بگیری بعض مردم که است ال آرجینین مطلب یک تایپ ایمونو اسیدز است اونایی که نمیخواد تکنیکال خبر باشه ضرور نیست که مطلب شما خبر شین لیکن اونای دوستایی که میخواد کم تکنیکال باشه ال آرجینین مطلب یک تایپ ایمونو اسیدز است خودم چه خبر که ایمونو اسیدز بیسیک بیلدینگ بلاکس پروتین است خو ال آرجینین که است اونم مطلب د عنوان سپلیمنت هم که است مردم میگیره لیکن ما نرملی کوشش نکنیم مطلب نیچرال طریقه مثلا میگی از ری بریدینگ نفس از بینیخ بکشی مثلا که است تو دبل کنی زمزمه کنی نایتریت ریچ والا که است خوراکا بخوری نیچرال طریقه مطلب بهتر است سپلیمنت که مطلب ما طریقه که است ریکامند خب یک مطلب شد از نایتریک اکساید که است کافی دورتر از بارزی که است گپ زدی دیونه چیز که ما مطلب گفتم که خب مطلب تو بلد شوگر چطور رگولیت میتونی بعد از این تو شما خبر وقت که مونان بخوری مثلا هر چقدر تو احتیاط کنی بازم ضرور گو چیز آدم مخوری که منیزو که است کربوهیدراتس داره مثلا اگر تو از نان ازرگی بخوری هر چیز مقچ نان خشک بخوری مثلا چاول است منیش چاول و نان خشک کردش کربوهیدرات داره
بازو کسته بلد شوگر تو بال رینه باز یک طریقه که مثلا کسته تو بلد شوگر خود رگولیت میکنه مثلا اچانک بال نره اچانک تانه یک تو کلو تاوان میده من جانه مثلا اونم چیز تاوان میده او است که مثلا نان که خوردی بعد از نان کسته تو یک لحظه که مثلا دامنیت انترا که ریلکس که دزوا تو واک باری یعنی واک تو مورینه او کسته بلد شوگر تو کسته رگولیت منه اونو هلپ منه که مثلا کسته اچانک بال نره اچانک کسته تانه برابری چیزش کسته اونو تو لانگ ترم کسته اون از منه دیابتیز کسته یا از زیابتیز که ممگی یا از بیم ناجوری شوگر کسته بچاو منه مطلب یک خو کم بود لیکن ما گفتم برای شما یک ضروری چیزا بود آخری مایی درباره نونو کسته دیگه چرا نونور مطلب تو خاو ندی خاو ده مطلب شیر کسته شیر ندی وجه است که مطلب کسته بینی انسان دان انسان گوش انسان اینا کسته هرسیش قدیق دیگه کسته کنکتید است بس انسانی کٹه کسته خوش خبر مطلب ما میخوام فول ساده کنم دیگه شما که کٹه این بس لازمی است که مطلب سایز سر آدم کٹه بازار چیزی کٹه بس اون مطلب کنکشنی که در منه یک دن توب است که از منه گوش انسان کسته در بینی آدم کسته میرسه اور کسته استو ایوستیشن کسته تیوب میگه ایستوشن تیوب کسته شما میتونین گوگل کن ما شما سپیلینگ شما رایم گفتم میتونم EUSTCHIAON کسته استیشن تیوب کسته از مو کلانا کسته انتر کم انتر ورتیکاله خو بس کم پراختر است بس هم چیزیش کسته کم سختتر میشه نونو کسته و در جای که زیاده استاده بشو کسته انتر کم انتر آوارتر است همزه خاطر تو خواو میدی متوا بس دیگه او شورت است چرک سایز سرش ریزه وزو کسته ریزه است بس دیگه نرم است همزو خاطر تو که مطلب چیزا منی نونور که تو خواو بدی شیر بدی شیر کسته میتونه در قراری از منی دان چی کسته در منی گوشایش کسته بوره بازو کسته چیکار میشه که گوشایش انفکشن شنه نونو کسته کلو گوشتر چنه گیریه کنه همزو خاطر بهتری است که تو در جایزی که نونور خواو ده شیر میدی یا مطلب تیوب چیزا میدی باٹل والا فید میدی شیر د بغل کده مطلب شیر بدی شیر کسته دیوم کسته میتونه و شیر کسته منی سینهش کسته بوره چرکی منی چاتینش بوره و اور کسته انفکشن چاتینش کنه نمونیا و غیره کسته منی شونه دیگه همزو خاطر کسته ریزی که نونوش قفا نشنه چاتینش کسته یا مثلا سینهش کسته یا مثلا کسته لنگس انفکشن نکنه یا مثلا گوشش انفکشن نکنه بهتر است که مطلب روز استفاده کرده زیاد مطلب یعنی یک سه هلت بینیفیتس بوده زیاد اگر مو بگی بس این ویدیو کسته دور دراز میشه امیدوارم که ویدیو کسته برای شما فایده مند بوده باشه تشکر دوستان